has come again. And love is in. سلطان جون بر قربان من خیلی عاشقتم و توی همه دنیا سلطانه همش هشتگ لاکچری اسنوبورده آقامون جنتلمنه این خانومم عشق منه سلام من مهران مرجنگی هستم، ریل استیت بروکر شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا در خدمتتون هستم با مکس ماندی دوشنبه 6 ژانویه 2025. اول از همه سال 2025 میلادی رو به هموطنان ایرانی کانادایی و کانادایی ایرانی تبریک عرض میکنم. با امیدوارم سال 2025 سالی باشه بدون آقای ترودو، بدون مالیات زیاد، بدون بهره بالا، بدون اینفلیشن بالا و امیدوارم که همتون در سال نو از شر همه این چیزا خلاص بشین و سال خوبی رو پیش رو داشته باشیم. امروز سه تا موضوع رو می‌خوایم بررسی کنیم. یکی این که ببینیم آینده سیاسی آقای ترودو در سال 2025 چطور خواهد شد، چه احتمالاتی وجود داره. مورد دوم در مورد قوانین مورگیجی که تغییرات گسترده‌ای کرد در اواخر سال 2024 و آخرین تغییراتش 15 ژانویه 2025 به اجرا در میاد و با هم دیگه بررسی کنیم. و موضوع سوم ببینیم که آقای ترامپ با اون تهدیدایی که کانادا رو کرد آخرش وضعیت کانادا رو به کجا رسوند که الان دیگه تمام مرزهای کانادا پلیس گذاشتن، همه رو دارن میگیرن. همونطوری که میدونین در اواخر سال 2024 خانم کریستیا فریلند دام تفاوضاتو استعفا داد و یه جوری بریکاپ کرد با آقای ترودو و آقای ترودو رو ول کرد در لحظه‌ای که قرار بود بیاد فال اکونومیک استیتمنت رو بخونه. 2 ساعت قبلش یه نامه داد تو سوشال میدیا، تو زرت کوبوند اونجا، گفت من نیستم و خداحافظ شما، تو برو و به سلامت و چه میگم به خیر سلامت، ما به دنبال کار خودمون. و کلا آقای ترودو و حزب لیبرال توش یه زلزله‌ای به راه افتاد که یواش یواش تمام در حقیقت اعضای حزب، نمایندگان به مردم و حتی اعضای وزیران در حقیقت آقای ترودو یواش یواش شروع کردن به صورت واضح گفتن که آقا شما استعفا بده، بیا کنار، دیگه خیلی وضع خرابه. این دعواها و در حقیقت درخواستای استعفا به جای رسید که دیگه حزب لیبرال ها در استانها هم یواش یواش شروع کردن صحبت کردن در این مورد که آقای ترودو باید استعفا بده. حتی چندین وزیر خود آقای ترودو هم اومدن گفتن که آقای ترودو باید استعفا بده. خلاصه وضع و اوضاع طوری شد که فشارها روی آقای ترودو انقدر زیاد شد شب سال نوئی که ایشون تمام مصاحبه‌ای که با شبکه‌های خبری کانادایی که طبق رسم هر ساله نخست وزیر آخر سال میاد با شبکه خبری مصاحبه کوچیک داره صحبت میکنه، همه رو کنسل کرد و بدو جمع کرد. گفت من میرم تعطیلات زمستانی، تعطیلات سال نو، اونجا فکر میکنم میام بهتون خبر میدم. کاسه کوزه رو جمع کرد رو این بیبلکای اسکی رو انداخت رو دوشش، رفت استان بریتیش کلمبیا که بره اونجا اسکی بازی کنه. از اونجایی که ایشون خیلی محبوبیتشون دیگه بالا رفته، هر جا که میرن با فحش و بد و بیرا مواجه میشن که در نتیجه وقتی رفتن اونجا اسکی کنن، یک خانمی در بریتیش کلمبیا در حقیقت ایشون رو دید و شروع کرد یه بد و بیراهایی به ایشون گفت که حالا من خیلی موافق نیستم با اینکه فحش بدیم سیاستمدارا رو، بهتر بود که آقای ترودو رو به جای اینکه در مقابل بچه‌هاش فحش بده، بهتر بود سوال میکرد که آقا تو چرا استعفا نمیدی وقتی که تمام اعضای حزب و همه مملکت از شما میخوان استعفا بدید، چرا شما استعفا نمیدی بدی؟ این فکر میکنم تاثیرش خیلی بیشتر میبود تا اینکه فحش بده. به هر صورت حالا هر کسی نظری داره، روشی داره. There's Justin. Mr. Prime Minister. Yeah. Hi. Please get the fuck out of BC. Have a wonderful day, man. Yeah, you suck. ولی قد این نامحبوبیت ایشون بالا رفته که تقریباً بی سر و صدا برگشت و اومد توی در حقیقت اتاوا سر کار خودش برگشت چند روز پیش و هنوز که هنوز خبری از ایشون نیست، با هیچ کس هم صحبت نکرد.
The Prime Minister paid his respects to a late former U.S. president and later attended a committee meeting focused on the massive tariff threat from the incoming president. But Justin Trudeau's return to Ottawa only reignited calls for him to resign. اما آینده ایشون چگونه پیش بینی میشه در سال 2025؟ به نظر من 4 تا سناریو داریم در حقیقت در مقابلمون. یکی این که تا 2-3 روز دیگه آقای ترودو بیاد بگه من استعفا میدم، همون کاری که پدرش کرد و به قول معروف اون قدم زدن در برف رو ادامه بده روشش رو. اگر نمیدونین 40 سال پیش پدر ایشون که نخست وزیر کانادا بود تحت فشارهایی که در حقیقت بهش اومد، یه روز صبح اومد توی مجلس گفتش که من دیگه از امروز روز اول زندگیم شخصیمه و روز آخر در حقیقت زندگی سیاسیمه. دیشب که برف می اومد توی اتاوا من رفتم در برف قدم زدم، به این نتیجه رسیدم امروز صبح بیام استعفا بدم. A great snowstorm last night. The skies were right. Went for a long walk. Came back at midnight. Took a sauna. Got rid of all the accumulation of baggage and just made up my mind. Are you going to miss it, sir? No. I talked to my boys this morning. They were happy, so it makes it great. What made your mind miss it? It just sounded right. As I say, I had a good day and it was a great walk in the snow, and I went to judo, felt very combative, and here I am. اینه که خیلی از خبرنگارا با آقای ترودو هم دارن میگن که آقا شما برو یه قدمی توی برف بزن، شاید بیای استعفا بدی. امیدوارم که توی این روزایی که برفی هستش آقای ترودو بره قدم بزنه و بیاد خودش محترمانه استعفا بده بره. این حالت اوله. حالت دوم اینه که رأی عدم اعتماد رو در حقیقت مجلس بهش رأی عدم اعتماد بده. از اونجایی که میدونیم که آقای ترودو حزبش با حزب آقای جگمیت سینگ، یعنی همون حزب نیو دموکراتیک پارتی، با حزب NDP کولیشن دارن، یعنی با همدیگه توافق دارن، چیز دارن، شراکت دارن، چی میگن؟ اتحاد دارن، متحد هستن و نصف و بیشتر صندلی‌های مجلس محدود به این دوتا. اینه که اگر که آقای جگمیت سینگ رأیش از ایشون پس بگیره و بهش رأی عدم اعتماد بدن، دولت آقای ترودو سقوط خواهد کرد. ولی از اونجایی که میدونیم آقای جگمیت سینگ منتظره که پنشن یا بازنشستگیش 10 سالش تموم بشه توی اواخر فوریه امسال که ایشون در حقیقت بتونن 2.2 میلیون دلار بازنشستگی بگیرن. در نتیجه این هم احتمالش کمه که تا اواخر مثلا فوریه ما این اتفاق بیفته که آقای جگمیت سینگ به ایشون رأی عدم اعتماد بده. با توجه به اینکه مجلس 27 ژانویه برمیگرده کار میکنه، ماشاءالله همه تو تعطیلات نوروزی هستن، تعطیلات سال نو هم تا 27 ژانویه. به هر صورت یه چند هفته‌ای هم احتمالاً توی فوریه طول بکشه. من احتمال میدم که توی اواخر فوریه آقای جگمیت سینگ بیاد بگه که شاید حتی اواخر فوریه هم نه، چون خیلی تابلو میشه این کارو بکنه، احتمالاً میره توی مارچ اپریل یه ماهی هم بگذره که نگن به خاطر پنشنش بود که رأی اعتماد نمیداد. قشنگ آب از آسیا بیفته، بعد بگه آقا ما رأی اعتماد نمیدیم و دولت آقای ترودو سرنگون بشه حوالی مارچ اپریل. این هم یه سناریو دیگه این هستش که خود آقای ترودو بیاد مجلس رو تعطیل کنه، پروروگ کنه به قول معروف، و برن برای رأیگیری در حقیقت رهبر جدید حزب لیبرال رو در حقیقت اینجوری مجلس تعطیل بشه که این تعطیل کردن مجلس بیشتر از مثل که چند هفته ادامه بیشتر نمیتونه پیدا کنه و حتما نماینده پادشاه انگلستان اون اجازه تعطیلی مجلس رو نماینده در حقیقت پادشاه انگلستان چارلز سوم، گاورنر جنرال آف کانادا، باید بده و این درخواست رو نخست وزیر ازش میکنه. اونم احتمال داره که مثلا تا چند هفته با این اتفاق موافقت کنه. حالت چهارم اینه که هیچ کدوم از این اتفاقا نیفته و ما دیگه بریم تا آخر دوره‌ای که آقای ترودو نخست وزیر است که اکتبر 2025 است. یعنی شاید تا 10 ماه دیگه هم مجبور باشیم که ما ایشون رو در حقیقت تحمل کنیم. سلطان آقای جاستین ترودو عملاً امسال 10مین سالیه که نخست وزیره. ببین درسته ایشون با یک سیستم دموکراتیک در حقیقت به قدرت رسیدن،
بالاخره یه سوراخ سنبایی پیدا کردن تو این سیستم قدرت که بتونن هی این قدرت رو تمدید کنن و دوره‌های دیگه، دوره‌های بعدی هم انتخاب بشن که به 10 سال رسیده. خداوکیلی 10 سال خیلی زیاده، یعنی نصف پادشاه‌های قاجار 10 سال این سلطنت نکردن. من الان دارم نگاه میکنم، آقا محمد خان 3 سال سلطنت کرده. عرضم به حضورتون مظفرالدین شاه 10 سال سلطنت کرد، یعنی ایشون دوره نخست وزیریش با مظفرالدین شاه تقریبا یکیه 10 سال. محمد علی شاه 3 سال سلطنت کرده. احمد شاه حدود 6 سال سلطنت کرده. یعنی نصف پادشاهی قاجار کمتر از آقای ترودو در حقیقت در رأس قدرت بودن و دیگه الان وقتشه که ایشون استعفاشو بده بره. ولی به نظر من ایشون استعفا بده نیست. چرا که درسته که با هیچ خبرگزاری مینستریم کانادا مصاحبه نکرد، ولی یک برنامه هست به نام 22 Minutes که هر سال با آقای ترودو مصاحبه کمدی میکنه. با اون یک مصاحبه کمدی 7 دقیقه‌ای داشت که اگر اون رو با هم ببینین میفهمین که چرا چه چیزی در ذهن آقای نخست وزیر است. And we know that 40 years ago, your father famously took a walk in the snow when the Conservatives were up in the polls and decided it was time to give it up. There's no one out there now. اول از این که این همون قسمت پیاده روی در برف بود، walking in the snow بود که بهتون گفتم که به آقای ترودو پیشنهاد داد که برف داره میاد شاید بریم. When my father was my age, he still had a dozen years of prime ministering ahead of him. Oh my God. Another dozen years? Good God, no. I think Pierre Poilievre is at 99% in the polls. Do you think you can do this? Yes. Why? Right now, we're in a moment where everything is difficult, and Pierre Poilievre is trying to convince Canadians not to believe in themselves, not to believe in the CBC, not to believe in climate change, not believe in gun control, not believe in women's rights. I believe Canadians rise to the occasion, and I am certainly not going to stop fighting at this moment where it's so important. That's beautiful. You know who you remind me of? Mike Tyson. I kid. Young Mike Tyson. این قسمت از ویدیو هم اونجایی هستش که پدر آقای ترودو در سن 51 سالگی تازه نخست وزیر شد و حدود 12 سال نخست وزیر بود. 2 دوره پشت سر هم دیگه نخست وزیر بود، 1 سال نبود، دوباره اومد چند سال نخست وزیر بود که به استعفا ختم شد. در نتیجه آقای ترودو الان داره توی این مصاحبه میگه که پدر من همسن من بود، تازه 12 سال نخست وزیری پیش رو داشت. با اون خنده‌ای هم که میکنه که تمام تن و بدن من لرزید اینو وقتی خنده‌شو دیدم، میفهمیم که به نظر میاد که ایشون میخواد با کله تا ته بره. اگر کلش نکنن تا اکتبر ما رو کله میکنه ایشون. برای اینکه ببینیم آقای ترودو این روزا چقدر محبوبیت داره، کافیه به پست اینستاگرام ایشون که 2-3 روز پیش منتشر کردن در مورد تری فاکس بریم و کامنت های مردم رو بخونیم. اگه نمیدونین تری فاکس کیه، تری فاکس یکی از قهرمان‌های در حقیقت کانادایی هستش. یک پسر جوانی بود که یک پاشو به خاطر سرطان از دست داد. در سن 20-21 سالگی شروع کرد با یک پای مصنوعی دویدن و 2 ماراتون انجام دادن و برای اینکه جلب توجه کنه و پول جمع کنه برای سرطانیا و دور کانادا رو دوید این پسر و در سال 1981 فوت کرد. یکی از در حقیقت سمبول‌های کانادایی است که خیلی مورد احترام همه کانادایی‌ها هست و مجسمه‌اش اگه توی شهرهای مختلف برین می‌بینین که هستش. حتی عکسش توی پاسپورت کانادا بود که دولت آقای ترودو با پاسپورت جدیدی که گذاشت عکس آقای تری فاکس رو برداشت و اتفاقا این پاسپورت‌ها رو آوردم که بهتون عکساشو نشون بدم که عکس تری فاکس رو پاسپورت کانادا بود تا پاسپورت جدیدی که صادر کردم برای من دیگه عکس تری فاکس رو حذف کردن. حالا بریم با هم دیگه در حقیقت کامنت های مردم رو در مورد تری فاکس بخونیم. یه نکته هم دقت کنیم، ویدیو آقای ترودو در مورد تری فاکس یه جورایی داره میگه که آقا من دارم میدوام و همینجوری ادامه خواهم داد تا در حقیقت بمیرم یا مثلا whatever تا آخرش هستم. یه جورایی میخواد بگه که من محکم تو این راه هستم. حالا کامنت های مردم رو با هم دیگه ببینیم زیر پست ایشون. اولی میگه که تو که عکس تری فاکس از پاسپورت ما رو برداشتی. نفر بعدی میگه اسم تری فاکس رو از دهنت وردار. سومی میگه تری فاکس دور کانادا دوید تا آدمای مثل تو رو از در حقیقت قدرت بیرون نگه داره.
بعدی میگه که لطفا انقدر بدو تا برسی چین و همونجا بمونی. بعدی میگه تو از تریفاکس از رو پاسپورت ما برداشتی. نفر بعدی میگه امیدوار کانادا امیدواره که تو شما استعفا بدی و فرار کنی از تا جایی که میتونی از اینجا دور بشی از این مملکت. نفر بعدی سوال میکنه تو تریفاکس خودت عکسش از پاسپورتمون ور نداشتی و یه سوال آنست کوئسچن دارم، چرا تا به حال استعفا ندادی؟ نفر بعدی نوشته فقط استعفا استعفا استعفا. اون یکی نوشته که جاستین ترودو فقط برای دویدن و فرار کردن از مسئولیت ها خوبه. اینه که اگه اینستاگرام دارین خودتون برین جاستین ترودو رو فالو کنین و خودتون میتونین این پیغام های زیبا رو زیر زیبا که من شوخی میکنم، اونایی که توهین میکنن خوب نیست، ولی این پیغام ها رو زیر پست آقای ترودو در مورد تریفاکس و اینکه عکسش روی اسکناس $5 ما قرار خواهد گرفت رو ببینید. خب میرسیم به بحث دوم امروزمون، اونم قوانین مورگجی که از 15 ژانویه 2025 در حقیقت برقرار میشه، این افکت میشه دیگه به قول انگلیسی‌ها. این قوانین چیه؟ کسایی که خونه دارن و میخوان خونهشون رو یه دونه مثلا سویت یونیت جدید بهش اضافه کنن، یک یونیت لیگال مثلا بیسمنت یونیت بهش اضافه کنن، یا یه دونه لین وین هاوزینگ، یعنی خونهایی که پشت خونهشون مثلا یه دونه گاراژ داره میتونن گاراژ رو تبدیل بکنن به یه یونیت جدید، یا از این خونه های چیز بردارن وسط حیاط بذارن گاردن سویت. خلاصه تا 4 تا یونیت رو اگر میخواین بسازین خونه دارین، دولت کانادا اجازه میده تا سقف 90% قیمت تموم شده خونه‌تون بعد از این اضافه کردن واحدها تا سقف 90%ش و تا سقف $2 میلیون بتونین در حقیقت وام بگیرین. یعنی شما فرض کنید یه خونه داری $1,500,000 میارزه، $1,400,000 میارزه، میخواید 2 تا واحد بهش اضافه کنی، $200,000 پول اضافه داری، پول نیاز داری، میتونی بری اقدام کنی. اگر که اونا بیان ببینن که این واحدها رو شما اگر اضافه کنین مثلا میگم قیمت خونتون میشه $2 میلیون، میتونن تا سقف 90% اون $2 میلیون یعنی تا سقف 1,800,000 به شما وام بدن و شما اون $200,000 رو پولش رو برداری و کارای تعمیرات و در حقیقت اضافه کردن این واحدها رو به خونت انجام بدی. البته یه سری شرایط خاص داره، دیتیلایی داره که این دیتیلا رو از 15 ژانویه به بعد کامل میاد بیرون و بهتون توی ویدیوهای بعدی اعلام میکنم، ولی میتونید از همین الان آماده باشید. و اون قوانینی هم که در 15 دسامبر 2024 اومد اینه که شما دیگه به جای اینکه در حقیقت 20% داون پیمنت برای خونه های بالای $1 میلیون بذارین، الان قانون رو عوض کردن و شما تا سقف $1.5 میلیون با حداقل پیش پرداخت، یعنی $500,000 اول با 5%، مابقی $500,000 تا سقف $1.5 میلیون با 10% با امورتایزیشن 30 ساله میتونید وام بگیرید. یادتون باشه وام هایی که زیر 20% هستن شما باید یک پولی در حقیقت به گاورمنت بدین، به دولت بدین، به خاطر اون بیمه‌ای که دارین میگیرین، که اون پول رو عملا از جیبتون نمیدین، به بدهی شما به بانک اضافه میکنن. ولی حسنش اینه که شما ریت کمتری رو میگیرین، یعنی بانک هر ریتی که به مورگیج های 20% و به بالا میده، وقتی شما داون پیمنتتون زیر 20% باشه، چون در حقیقت اینشورنس و بیمه دارین روی اون وام، ریسک بانک کمتره، در نتیجه نرخ بهتری رو بهتون میده. این هم قوانین مورگیج. اگر سوال مورگیج داری، خونه‌تون میخوای بفروشی، بخری، اجاره بدی یا میخوای مورگیج بگیری، میتونی با من تماس بگیری 416-880-6834 یا بری توی وبسایت meetmax.ca و اونجا سر ساعتی که خودت وقت داری به صورت آنلاین یا حضوری 1 ساعت مشاوره رایگان برای خرید، فروش، اجاره و وام مسکن با من داشته باشی. اما موضوع سوم، تا قبل از اینکه بریم سراغ موضوع سوم، اگه تا اینجا ویدیو با ما اومدی، مطمئنم که از ویدیو ما خوشت میاد. در نتیجه اگر کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی، سابسکرایبش کن، لایکش کن، برای یکی از دوستات که فکر می‌کنی به نفعشه و به دردش می‌خوره این ویدیو براش بفرست. اما موضوع سوم اینه که آقای ترامپ اومد گفتش که کانادا بشه استیت 51 یا ایالت 51 امریکا و آقای ترودو هم بشه گاورنرش. خب اینا رفتن بحث و این ور اون ور،
یکی از آقایون به نام آقای کوین اولری که یک کانادایی هستش که سرمایه گذار معروفیه و در برنامه شارک تانک با آقای شارک تانک با آقای ترامپ هم در حقیقت دوستی داره و اونجا در حقیقت این شو رو اجرا میکردن با آقای ترامپ، یه پیشنهاد جدیدی داد. گفتش که من میخوام برم مارالاگو با آقای ترامپ صحبت کنم، ما قرار نیستش که استان 51 امریکا بشیم، ولی چطور ما یه ایده مثل ایده اروپای متحد که پولشون یکی شد، پاسپورتشون رو برداشتن و همشون طبق یه قوانینی با هم دیگه دارن معامله میکنن، ما هم یه همچین اتفاقی بیفته بین کانادا و امریکا، برم صحبت کنم که ما بیایم این کارو بکنیم که در حقیقت مرز بین امریکا و کانادا رو ورداریم، دیگه پاسپورتی بینمون نباشه، یه پاسپورت داشته باشیم، پاسپورت نورت امریکا داشته باشیم، پولمون یکی باشه و از اون ور هم تمام در حقیقت منابع طبیعی که داریم با همدیگه میتونیم به صورت خیلی راحت و بدون اینکه مالیاتی براش تعلق بگیره یا گمرکی بهش تعلق بگیره بتونیم صادر کنیم و در حقیقت بین این دو کشور تبادل تجاری داشته باشیم که ایده همچین بدی هم نیستش. نمیدونم حالا شما هم موافقین یا موافق نیستین برام توی کامنت ها بذارید. ولی فعلا که آقای ترودو اینو تهدید کرده، اتفاقی که افتاده اینه که کانادا شروع کرده مرزاشو یواش یواش بیشتر در حقیقت کنترل کردن، دوربینای جدید اضافه کردن، هلیکوپترهای جدید اضافه کردن، بدو هنوز آقای ترامپ تو کاخ سفید نیومده، اینا دست و پاشون رو جمع کردن و یه ویدیو هم جدیدن در اومده که 2 تا از اون پناهجویانی که داشتن از مرز عبور میکردن رو در حقیقت پلیس کانادا میگیره و ازشون هی سوال پیش میکنه که اینا هی میگن جواب نمیدن، نه انگلیسی بلدن، نه فرانسه بلدن، نه اسپانیایی بلدن، نه پنجابی بلدن، نه هندی بلدن. خلاصه با هم دیگه ویدیو رو نگاه کنیم و براتون آرزوی هفته خوبی میکنم. تا هفته دیگه، خدا نگهدار. Can you guys come here, please? Can you guys English, French? English or French? No. Huh? Okay, come here. Can you, sir? Can you you can film just in the back, please. Thank you very much. Okay? Okay. Come here. Come here, please. Speak Punjabi, Hindi. Which language do you speak? Punjabi, Hindi. You too, you come with us and you will see what's happening. Is it every day like this? Or just... Yeah, probably. Yeah.